درس امروز چه مثل چشم. چه مثل چشم. چه مثل پرچم. چه مثل پرچم. چه مثل پیچ. چه مثل پیچ. چه مثل چمن. چه مثل چمن. چه مثل آچار. چه مثل آچار. چه مثل پارچ. چه مثل پارچ. چه مثل چسب. چه مثل چسب. چه مثل یخچال. چه مثل یخچال. چه مثل قارچ. چه مثل قارچ. روش صحیح به دست گرفتن قلم. دقت فرمایید. با طریقه نوشتن حرف چه آشنا می‌شوید. چه غیر آخر. چه آخر. ترکیب کنیم و بخوانیم. چه با چ مثل چتر. چه با چه مثل چشم. چه با چو مثل چدن. چه چو. چه با چا مثل چاپ. چه با چو مثل چوب. چه با چی مثل چین. چا چو چی.